دوستان عزیز سلام، صبح شما بخیر. در شهر مزار شریف هستیم. یک روز دیگه با عید سعید فطر مانده بخیر که عید را با خوشی سپری بکنیم، تجلیل بکنیم. در شهر مزار شریف هستیم. شهر مزار شریف، مزار شریف زیبا، سال به سال توسعه پیدا میکنه. سال به سال ساختمان های بسیار زیبا در این شهر می روید و چهره شهر را زیبا و زیباتر می سازد. با امید صلح و صمیمیت همه مردم افغانستان، همه اقوام و اقشار افغانستان که بین هم با هم و برادری و برابری زندگی می‌کنند. همه شهرهای افغانستان شهرهای مشترک ما. هر جای افغانستان اگر آباد می شود قلب ما شاد می شود. یک شرط که بسیار ضروری است که همه ما در زیباسازی شهر خود، در زیباسازی وطن خود سهم داشته باشیم و مسئولیت بزرگی که آن نگهداری و حفظ و مراقبت از شهر است بدانیم و از شهر خود حفاظت بکنیم و مراقبت بکنیم و شهر خود آلوده نسازیم به هیچ وجه و به هیچ دلیل. در پشت سر ما روضه شریف است، سخی صاحب، زیارت سخی صاحب است. چند روز بعد اینجا شاهد یک جشن با شکوه خواهد بود، چون روزای اول ماه حمل در مزار هر ساله جشن گرفته می شود. این که امسال یا سال آینده که چند روز می آید به چی اندازه تجلیل می شود و به چی شکوه تجلیل می شود شاهد آن خواهد بودیم. ما ممکن جاهای ولایت دیگه افغانستان هم سفر بکنیم و ما باشیم. این طرف مکمل سرای بود، سابق سرای فرات جور شد با این سکوت کرد.